امید داریم توی استودیو خودش خفتش کردیم و امروز قراره که کلی سوال ازت بپرسیم. اول از همه خفت کردن میدونیم به چیه، معنیش چیه؟ آره خیلی خوب میدونم. تو این ویدیو بچه‌ها قراره که ما هم بیشتر با امید آشنا بشیم. یه سوالی من از تو میپرسم، یه سوالی تو از من بپرس راجع به خیلی چیزایی که شاید جذاب باشه. و به غیر از این سوالای بچه‌ها هستن که همه این سوالا رو قراره امروز از امید بپرسیم. خب امید جان، همه بچه‌ها تو رو دیگه میشناسن چون همه ویدیوی قبلی رو دیدن. 38 سالته، آلمان بزرگ شدی. یکی از خفن‌ترین نمایش‌های آلمان رو داری. توی اروپا اگه بخوای به خودت یه رنک بدی، رنک چند میدی؟ به نمایشگاهی که دارید، مثلا میزان فروش و درآمد و اینجور چیزا، خفن بودن نمایشگاه. ببین من فکر میکنم ما جزء 3 تا خفن‌ترین نمایشگاه باشیم. حالا من نمیدونم یکیم دویم یا سه‌ایم ولی جزء 3 تا بهترینا 100% هستیم تو کل اروپا. من اینو خونده بودم حتی تو اخبار سرچ کردم راجع به نمایشگاه و اینو نوشته بود میگه جزء از خفن‌ترین نمایشگاه اروپا است. خیلی دوست داشتم بدونم اصلیتت کجاییه، یعنی تو ایران که بودید خانواده‌ات مثلا کجایی بودن؟ مامانم اصلیتش اهوازه، بابام دسفول. چه جنوبه. بندری دوست داری نه؟ آره سوسیس بندری دوست دارم، رقص بندری دوست دارم. البته من نمیدونم اهواز و دسفول بندری نیستش، فکر کنم بیشتر نفتیه. درسته؟ ببین جنوبه دیگه، بیشتر جنوبه. بیشتر خب دیگه مرز عراق بود، فکر کنم حتی جایی بود که قبلا جنگم زیاد میشد تو جنگ ایران عراق. تو بیشتر بندری هستی فکر کنم. من بوشهرم بیشتر بندری. بندر عباس و بوشهر بیشتر میگن بندری تا عباس. آره ما بیشتر جنوبی درسته؟ آره ولی جنوبه دیگه، چه فرقی داره؟ اتفاقا یادمه مثلا بچه بودم فکر کنم اولین بار 7-8 سالم بود رفتم ایران، رفتیم اهواز. آره تابستونم بود، مثلا گرمای 50-60 درجه عادت نداشتی دیگه. نه خیلی گرم بود، مثلا تخم مرغ رو میتونستی تو خیابان رو آسفالت درست بکنی، بشکنی درست بکنی. بعد تو 30 سال پیش مثلا اون تایم رفته بودی ایران، میدونستی 30 سال پیش تابستون آلمان هم سردتر بود. قبول داری؟ آره الان آلمان یه ذره گرمتر شده. الان تازه آلمان داره گرمتر میشه، تازه داریم نیاز به کولر پیدا میکنیم این چند سال تو آلمان. مثلا قبلا اصلا نیاز به کولری نبود تو آلمان. نه اینو راست میگه بچا. خب بریم سراغ سوالی که بچه‌ها ازت پرسیدن. مهران جان قبل این سوالا من یه سوالی از تو دارم. داستان منو که بچه‌ها میدونن. خب میدونن من تو 6 ماهگی یعنی تو قنداق بودم اومدیم آلمان و من به طور کل آلمان بزرگ شدم. 6 ماهگی تو قنداق بوده. تو داستانت چیه؟ من میدونم که تو فکر کنم تو سن 16-17 سالگی اومدی. دستمال داری بهت بدم چون گریه‌ات میگیره. دراماش می‌کنیم الان فیلم هندیش کنیم. داستان من این بود که من تو ایران خب دنیا اومدم و بزرگ شدم. بعد تو همون جنوب من توی بندر دنیا اومدم، خب تو بندر گناوه، ولی بعدش رفتیم شیراز. اوکی. تقریبا تا قبل از اینکه برم مدرسه و بابام کارمند مخابرات بود، هی مثلا چند سال شیراز کار می‌کرد، چند سال بندر. رفتیم شیراز، بعد دوران مدرسه کلاس اول دبستان برگشتیم دوباره بندر بودم، بعد راهنمایی دوباره رفتیم شیراز. بعد ببین من همیشه یا لهجه بوشهری داشتم یا شیرازی، یعنی هی من سویچ می‌کردم. ولی خیلی خونگرمی معلومه ازت، یعنی همون بار اول که با هم صحبت کردیم من فکر کنم از طریق اینستاگرام واسم وایس میفرستادیم. خب یعنی در جا فهمیدم که تو چقدر باحال و خونگرم هستی، خودت نمیگرفتی زیاد، چوسی نمیومدی. من اولین وایسی که امید فرستادم تو قطب شمال بودیم، با فنان بودیم. بعد مثلا گفتم آقا امید من تو تلویزیون دیدم کارت خیلی باحال بود، چون یه جا که کلمه فارسی صحبت کرده. بعد بهش وایس فرستادم، خیلی صمیمانه جواب داد مهران قربونت برم، همچنین این شماره‌مه، هر وقت کار داشتی بهم زنگ بزن. چنلت هم میشناختم اتفاقا. آره اصلا گو بیا پیشم بهم سر بزن، اینم شماره‌مه، مثلا تو همون برنامه اول. آخه میدونید چیه، من میرم توی کاری، خب دوست دارم دیگه همه رو بشناسم. خب مثلا تو کار یوتیوبم، خب تو جزء یوتیوبرات خفن ایرانی هستی و به خاطر اون موقع مثلا چنل تو میشناختم، مثلا چنل تو رو میشناختم، چنل کومانو تو کانادا میشناختم، اون یوتیوبر قبلی رو میشناختم دیگه، با هم تکست دادیم و اینا دیگه، گفتم بیا یه کاری بکنیم با هم. خب حالا داستانتو بگو، اومدم تو حرفت. آره داستان ما این بود که برگشتیم دیگه، راهنمایی رو اومدیم شیراز و اونجا دیگه کار می‌کردم، مدرسه میرفتم تا 17 سالگی اومدم آلمان. بعد از شیراز یه راست زدی آلمان. آره تنها. اوکی. تنها اومدم آلمان. اولین کشور خارجی که رفتم آلمان بود. اومده بودم اینجوری بود. یعنی تهران هم نرفته بودی یا رفته واسه مسافرت و اینا رفته بودی؟ واسه ویزا. تو ماشین کچلوار رو پوشیدم دم در سفارت، رفتیم داخل، بیرون اومدیم در آوردم. بعد دیگه مستقیم اومدیم آلمان که اومدیم، بعد تازه فهمیدم که فکر می‌کردم مثلا بیا آلمان زندگی همه چی فراهمه، همه پول دارن، مثلا میری سر کار پول در میاری و همه چی ردیفه. بعد اومدم اینجا، خب می‌دونی متوجه چی شدم؟ تازه باید زبان یاد بگیرم. ببین مثلا میگفتم تو ایران خب شرایط اقتصادی بده،
مناسب نیست، ولی حداقل زبان بلدی دیگه، زبان مادریته. منم اینجا زبان مادری هم نداشتم، یعنی با اشاره صحبت میکردم. به خدا میرفتم نونوایی، مثلا نون میخواستم، نون میشه قرچ بالمانی، نون میخواستم اشاره میکردم. بعد خیلی سخت بود واسه چند بار اده لالا رو در آوردم. انگلیسی هم بلد نبودم. من فکر می‌کنم حتی مثلا راهی که تو رفتی حتی خیلی سخت‌تری از اون راهی که من رفتم. پشت سر گذاشتم. هر کس داستان زندگی خودشو داره، ولی قضاوتش خیلی سخته. مثلا من تو کفش تو نبودم، تو هم تو کفش من نبودی، ولی ببین هر راهی شیرینی و سختی خودشو داره. مثلا بالاخره امروز بغل هم داریم میشینیم با هم ویدیو پر می‌کنیم. این سرنوشت چیه؟ خیلی دلتنگ ایرانم. مثلا همون دورانی که بهم سخت می‌گذشت. اتفاقا منم دوست دارم امسال برم ایران. آخرین بار کی ایران بودی؟ من آخرین بار نزدیک 3 سال پیش الان. اونجا که بابا واسه مراسم بابام ایران بودم. اونجا من یه ویدیو ازت دیدم، داشتی بابات مثلا فوت کرده بود. من دیدم، من اول نمی‌دونستم تویی، باورم نشد، فکر کردم رندومه، تو استوریات بود. بعد دیدم مثلا امید داره مثلا خاک قبر باباشو خودش می‌ریزه روش. خودم می‌ریختم. آره گفتم دمت خودم بیلو گرفتم دستم، گفتم رفیق نیمه‌راه نیستم. یه چیزی که خیلی من دوست دارم، خب یه شخصیتی که خیلی دوست دارم، خیلی با خانواده اهمیت میدی. آره. من اینو دیدم، خب من اینو واقعا دیدم، خودش نگفته بهم، هم به دخترات هم به مادرت خیلی بهشون اهمیت میدی. دمت گرم. اینجا واقعا باشه، وظیفه‌مه. ما میگم ما نوکر مادرمونیم دیگه تا آخرمون. نوکر مامانمون، نوکر پارتنرمون، نوکر بچه‌هامون. دیگه ما مردم همیشه نوکریم. اول ویدیویی که میگرفتیم امید شوخی ایرانی بلد نبود. بعد بعضی وقتا مثلا شوخی می‌کردم، نگاه می‌کردم، بعد میگفتم این تیکه بود الان یا شوخی؟ من اولش مثلا این سری دو دل بودم، امید داره الان مثلا تیکه میندازه شوخیه. نه همیشه آخه شوخی‌ها آلمانی‌ها خیلی خشن‌ترن، خیلی دایرکت مستقیم‌ترن. و من این تجربه رو کردم که بعضی وقتا مثلا با یه ایرانی که شوخی می‌کنم طرف منو اینطوری نگاه می‌کنه. خیلی میفهمم اوه اشتباه، این حرفمو نگرفت، شوخیمو نگرفت، بهش برخورد. آخه ایرانی هم زودتر بهشون برمی‌خوره. بعد رفتم چند تا از ویدیوهای آلمانیش هم دیدم، چون کانال آلمانی هم داره، حالا به اینم می‌پردازیم بعداً. بعد فهمیدم نه این سبک امیده، می‌خواد شوخی کنه ولی هنوز این فارسی رو داره. ولی الان خوب یاد گرفتی. آخه من دارم کلی سریال ایرانی نگاه میکنم حقیقتا. ولی خیلی راه افتادی، اصلا استعدادت قشنگ معلومه که مثلا همینجایی که رسیدی، خب مثلا یوتیوب چیز جدید بود برات، ولی استعدادت واقعا تو یادگیری خیلی زیاده. خب من بچه بودم مثلا می‌خواستم انگلیسی یاد بگیرم، کنار مدرسه همیشه سریال‌های انگلیسی نگاه می‌کردم. مثلا به جای اینکه به آلمانی نگاهشون کنم به انگلیسی نگاهشون می‌کردم. الانم دارم کلی سریال ایرانی پشت سرم نگاه می‌کنم. اپل تلویزیون رو دیدم. پایتخت دیگه. من پایتخت رو دیدم کامل، همه رو دیدم. خیلی باحال بود. این اولین سریال ایرانی که دیدم پایتخت بود. خب خیلی باحال بود. بعد الان همه اپیزودهای زخم کاری رو دیدم. زخم کاری. یه بچه‌ها فکر کنن زخم کاری 100% بشناسن، خیلی ترنده. خب که من همیشه خودمو یکم مثل مالک می‌بینم، حتی خودم جای مالک می‌ذارم. امیر داره می‌خنده. تو دیدی چیزو؟ کتکش می‌ذاره زنش. یه از همه می‌خوره. اون می‌سازه ولی از همه می‌خوره. پس کتک زیاد خوردی نه؟ روحی آره. بعد الان دارم چیزو نگاه می‌کنم اتفاقا شهرزادو. ایول. ولی من برعکس تو، من سریال آلمانی می‌بینم، یعنی با دوبله آلمانی که آلمانی بهتره. می‌دونی چه میگم؟ آره دیگه برعکس دیگه. تو باید ویدیوهای آلمانیمو ببینی، منم باید ویدیوهای ایرانی تو ببینم. ویدیو فارسی تو. همه رو می‌بینم. ولی امید بچه‌ها من حساب نداشت. دیروز چک کردم. نداشتم. پاک شد. شکوندی ولی مهم نیست. از اون یکی چنل هم داشتم. الان میدونم. نه من میدونم چرا اینطوری بود. میدونی چرا؟ من دیشب من میدونستم تو رو ساب دارم. من یه یوتیوب پریمیوم شخصی دارم، خصوصی دارم مال خودمه. که تو تلویزیون خونه‌تون که تو تلویزیون خونم و ایناست. اونجا سابتو داشتم. اون یوتیوبی که دیروز رفتیم توش یوتیوب چنلم بود که هیچ چیز ساب ندارم، فقط میریم توش ویدیو آپلود میکنیم و اینا. من خواستم جمع کنم برم. میدونم حس کردم. بچه‌ها شما اگه کانال ما رو ساب ندارید، اگه علاقه‌مند به ویدیو آلمانی هستید، کانال امید هست، امید معزن هایپرکارز. خب اگه علاقه‌مند به ویدیوی ما هستید، کانال خودمون هست، امید و مهران به زبان فارسی. به زودی هم قراره خب من و تو یه کانتنت اونلی فنس هم بذاریم، درسته؟ راجعمون حالا بعدا صحبت Only mans. خیلی پرایوت میشیم با هنوز یکم بیشتر با هم آشنا بشیم. خب بچه‌ها بریم سراغ سوالات شما. اولین سوالو بپرسم اینجا ببینم که اولین سوال چیه.
استرس داری اونجا؟ نه اوکی حال میکنم اتفاقا. اوکی بذارید با یه سوال جالب شروع کنیم با احترام نظامی. شما متأهلید یا مجرد؟ یه خانمی پرسیدن. متأهلم پارتنر دارم. من هم همچنین متأهلم. دو تا متأهل. متأهل خوشبخت راضی از زندگی و عشق. آقا مالک امید حالا چیز دیگه هم نمیتونیم بگیم که حالا دو دیدی زیر چشم بادمجون میاد داره. چیز دیگه هم نمیخوام بگم. یکی از بیننده‌ها به اسم مهیار سوال کرده که بدترین اشتباهی که میتونیم تو راه پیشرفت انجام بدیم چیه؟ حالا برات پیش اومده مثلا یه برشکستگی بزرگ، اشتباه بزرگ؟ حتی به نظر من برشکستگی هم اشتباه حساب نمیشه. اشتباه اینه که تو مثلا کار خلاف دنبال کار خلاف بری، این میشه اشتباه. یا مثلا شریکی داشته باشی یهو جوگیر بشی سر شریکت بخوای کلا بذاری، این میشه اشتباه. خب من یه شریکی دارم، حالا مثلا یه 10,000 یورو رو میزه، این خب این هفته اصلا خیلی کمتر از من کار کرده، من چرا نصفشو بخوام بدم به شریکم؟ اینا اشتباهه. این خراب میکنه این طرز فکر کردن اصلا نباید داشته باشی. دقیقاً منم به همین معتقدم، چون مثلا بعضی وقتا میبینم شریکا سرم کلا میذارن، بعد مثلا همیشه به این فکر میکنم، مثلا میگم که تو اگه یه شریک داشته باشی مثلا تو اون هفته 10,000 تا کار کردی و کلی هفته در آینده میتونی همون مبلغو کار کنی، چرا باید بیای مثلا به خاطر اون طمعی که داری مثلا اون 10,000 تا رو خراب کنی؟ ببین خب شریک من خب یه شریک دارم تو آلمان. 27 سال با هم شریک 27 سال، یعنی ما 38 سالمونه، 27 سال بیشتر الان دوستیم با هم. خب یعنی تو کلاس پنجم مدرسه با هم آشنا شدیم. ارمنی هم هستش اتفاقا. خب ارمنی لبنانه ولی ارمنی ایران نیست. یعنی تو بچگی خب 24 ساعت با هم تایم داری وقت بگذرونیم. خب از صبح که تو مدرسه هم دیگه رو می‌دیدیم، بغل هم می‌نشستیم. بعد دیگه که مثلا بعد مدرسه بریم فوتبال بازی بکنیم، بریم نمیدونم دوچرخه سواری و از این حرفا، تا دیگه مثلا یکم به سنت میره بالا، میریم مثلا پارتی و با هم دیگه از به هر شکل ما هم دیگه رو میشناسیم. خب حالا چی شد که تا الان با هم موندید، مثلا جدا نشدید؟ ببین ما به هم 100% اطمینان داریم. خب و اطمینان مهمترین چیزیه. خب و خب ما پول در میاریم. خب ما همه پول دوستیم. خب دوست داریم بیشتر هم پول در بیاریم. ولی من عقیده‌ام اینه اگه من الان 1 یورو رو زمین پیدا بکنم، خب دوست دارم اولین کاری که میکنم به شریکم زنگ بزنم بگم 50 سنت الان نفع کردی تو، من 1 یورو پیدا کردم. یعنی اولین کاری که میخوام بکنم اینه. خب و موقعی هستش تو زندگی که مثلا شاید من کم بیارم یا من خسته باشم یا نتونم مثلا اون پرفورمنس رو تو کار داشته باشم. برعکس هم موقعی میاد که مثلا اون خسته است، اون نمیتونه، اون مشکل خانوادگی داره و کمتر میتونه بیاد و واسه همین آدم باید همیشه هوای همو داشته باشه. یعنی ساپورت میکنه تو شرایط هم دیگه. همیشه به هر شکل. و نه اون نه من مثلا هیچ وقت به فکرمون نزده که مثلا بگیم حالا که دیگه موفق شدیم ما بذار کارامون رو جدا بکنیم. حتی مثلا چند سال پیش که مثلا دیگه اوضاع مالیمون داشت بهتر میشد و اینا، خب مثلا شروع کردیم خب هر کسی از یه جای شروع میکنه، بعد سرمایه‌اش که بیشتر میشه میره تو کار ملک و اینا. درست. شاید من امسال 2 تا پروژه خفن به تورم بخوره، اون یه پروژه خفن به تورش بخوره. بخوایم مثلا ملکو بخریم خب 100% احتیاج به پول داریم، مثلا اون پول باید اون موقع بیا از تو شرکت در بیاریم. خب بعدش مثلا نمیشه که مثلا من سالی 2 بار بیام بگم میخوام پول در بیارم، اون سالی مثلا 1 بار، چون که مثلا پروژه‌های بهتری به طورش نخورده و مثلا اون یه جوری ناراحتی ایجاد می آورد. خب و بخاطر مثلا اون موقع تصمیم گرفتیم خب به جای اینکه ما این کارو بکنیم یه شرکت پراپرتی میزنیم با هم. خب هر ملکی هم که میخوایم بخریم همیشه با هم میخریم، یعنی هر کاری که میخوایم بکنیم به هر کاری که میخوایم دست بزنیم همیشه با هم. امید جان یه چیزی من از مکالماتت فهمیدم و الان خواستم جلوی دوربین بگم. من شنیدم یکی از ساختمانای فکر کنم بنتلی مال توه که بهشون کرایه دادی. میشه توضیح بدی راجع به اون؟ چند سال پیش بود ما خب خودمون مثلا میشه گفت نمایشگاه اون جزء خفن‌ترین نمایشگاه و این نمایشگاه مال خودتونه. یعنی اینو من دیروز پرسیدم همشو خریدم خودمونه. بعد چند سال پیش اون اینوستوری که ساختمون بنتلی رو ساخته بود، این نمایندگی بنتلی تو مانهایم واسه فروش بود، می‌خواست بفروشدش. خب واسه خودش اینوست بود که خودش به بنتلی کرایه داده بود. درسته. بعد ما گفتیم خب اگه تو بازار ما بخریمش، هم خود پروژه خوبیه، کرایه‌اش خوبه، یعنی ریترنی که برمیگرده بالاست و همچنین اسمش هم باحاله که تو بگی من صاحبخونه بنتلی ام. خب یعنی مثلا تو بچگیمون پول بنز هم نداشتیم، بال بنتلی. و امروز مثلا یادم دادی که نه من صاحبخونه شونم. نه واقعا به افتخار مثلا یه ایرانی که تو قنداق بوده اومده آلمان و الان مثلا
علاوه بر نمایشگاه خودش مثلا صاحب یکی از برندهای بنتلی هم هست. پس یکی از رازایی که با شرکت موندی یک ذات خوبه، خب این که خب خریدنی نیست، این به دست آوردنی هم نیست، هر کس باید داشته باشه. علاوه بر اون این که طمع نمی‌کنید، خب همیشه با هم صادقید. شراکت یعنی همیشه تو همه کارا با هم دیگه شریکید، همو وارد می‌کنید، خب و اعتماد. و به نظر من درک زیاد هم میخواد. مثلا تو همون تایمی که تو خسته‌ای اون بعد درکت کنه. 100%. خب اینا خیلی مهمه. 100%. حسام پرسیده که بین دو تا بیزینس ملک و ماشین اگه بخوای ورود کنی کدومو باید ورود کنی؟ کاریو که پیگیرش باشی پرسوده. خب کار ماشین اینطوریه که استفادهتو از ماشین همین الان میبری. خب یعنی تو یه ماشین میخری، میفروشی، استفاده میبری. خب سرمایه‌گذاری کوتاه مدت می‌کنی. ملک طوریه که خب امروز یه جای میخری یا میسازی، خب و تازه در آینده قراره بهت استفاده بده، مگه اینکه تو کار بساز بفروش باشی. ملک ساختنم خب کار یکی دو روز نیستش. مثلا یه پروژه هم که بخوای بسازی بالاخره 1 سال 2 سال 3 سال طول میکشه تا ساخته بشه. تو اون مدت فقط خرج میکنی، خب اینکام نداری و از آخر یهو میفروشیش میره و یه سود گنده میبری. سرمایه‌گذاری بلند مدتی مثل سهام. دوتاش خوبه، یعنی به نظر من دوتاش خوبه. خب یعنی آدم بتونه خب دوتاشو انجام میده. منم دوتاشو انجام میدم. ماشین سریعتر به جواب میده و من فکر می‌کنم مثلا از طریق کار ماشین بتونی سریعتر یه سرمایه حتی جمع بکنی که بیفتی تو کار ملک. بعد خود امیدم گفت وقتی رفت تو کار ملک که دیگه پول خیلی زیاد داشتم و نمی‌دونستم با اون پول چیکار کنم. یعنی میدونستم با اون پول چیکار کنم. یعنی از راه باش ملک بخرم. از راه ماشین که سرمایه‌گذاری کوتاه مدت بود پول زیادی به دست آورد. پول زیاد که به دست آورد اون پول خارج کرد ولی جوری که به اون بیزنس اولیش هم ضربه نزنه. البته بهتم بگم کار بساز بفروش ملک کار همه نیست. نه مخصوصا تو آلمان. مخصوصا تو آلمان یعنی مثلا واسه من آسان‌تره مثلا برم چند تا آپارتمان یا ساختمون بخرم اونا رو کرایه بدم که ساخته باشه، یعنی که آماده باشن، از اینکه خودم بیام بسازم. مثلا من چند تا پروژه رو که خودم ساختم اذیت‌های خودشو داره. تو آلمان ساخته؟ بعد وقتش بعد وقتش هم داشته باشی و حوصله‌شو داشته باشی. آدمشو داشته باشی و خودت باید کلی پشت کار داشته باشی واسه اینطور کارا. و به نظر من تو هر کشوری فرق داره. مثلا تو آلمان اوکی تو الان یه آپارتمان بخری، اگه بخوای امسال مثلا بخری 100,000 تا، سال دیگه بخوای بفروشی 200,000 تا، بعد مالیات بدی. خب این قانون هست متاسفانه، واسه همین بهتره که بخری 10 سال کرایه بدی، بعد 10 سال بفروشی که اون مالیات از بین بره. من تمام ملکامو بیشتر به عنوان پول بازنشستگی میدونم واسه بعد. این سوالو خیلی هم پرسیدن. آرمانم پرسیده گفته که درس بخونیم یا کار کنیم؟ دوتاش. من یه عمر دوتاشو کردم. یکی کار کنه فقط درس نخونه، یکی درس بخونه کار نکنه. نه ببین خب به نظرم آدم توانایی دوتاشو داره. من یعنی دبیرستان که میرفتم کنارش از 13-14 سالگی شروع کردم بعد مدرسه آخر هفته‌ام کار بکنم. بعد دیپلم که گرفتم رفتم دانشگاه همزمان، ولی شغل آزادم داشتم. تو کار خرید و فروش دستگاه ساختمون سازی بودم، تو کار خرید و فروش ماشین بودم و لیسانس و فوق لیسانس هم کنار کار گرفتم. یعنی هم پیشرفت کاری میکردم هم دانشگاهمو میرفتم و من فکر کنم دوتاش خیلی مهمه. بیشتر کار بکنی بیشتر اثر داره تو پول در آوردنت، ولی تو طرز فکر کردنت دانشگاه رفتنم به نظرم خیلی مهمه، یا آدم دوره ببینه یا چیز خودش رو ببره بالاتر، خیلی مهمه. امروز هم تو خیلی چیزا کمکم میکنه که مثلا من لیسانس فوق لیسانس رو گرفتم. ولی چیزی که من اذیت میکرد این بود که مثلا من میدونستم اوکی درآمدی اصلا به درد من نمیخوره، ولی مجبور بودم یاد بگیرم. میدونی این خیلی من اذیت میکرد. یه حدی هستش که من میگم هر آدم باید اون چیزا رو یاد گرفته باشه، حتی واسه شخصیت خودش، واسه طرز فکر کردن خودش. درسته که مثلا منم امروز با سینوس و کوسینوس کار نمیکنم، خب حساب کتاب که میکنم، خب تنها چیزی که میخوام پلاس و ماینوس و ضرب و تقسیم بره، خب ولی با این حال مهمه مثلا کتابای خیلی مهمه تاریخی رو خونده باشی، تاریخ دنیا رو بلد باشی، از اقتصاد دنیا خبر داشته باشی. و مثلا خودم مثلا دیپلم که داشتم میگرفتم دیگه معلمم به من میگفت امید مدرسه دیگه واسه تو جواب نمیده، چون که تو گذشتی از این سیستم مدرسه. مثلا خودم واسه خودم تصمیم میگرفتم که مهم مدرسه باشم که مهم برم کار کنم. مثلا معلمم به من زنگ میزد، شماره تلفن رو داشت اون موقع یادمه. خب من اتفاقا خیلی هم هوامو داشت، من زنگ میزد میگفت چرا امروز نیومدی مدرسه؟ گفتم باید کار میکردم. مهمتر بود. گفت باشه. خب امید الان که اینجا نشستیم، خب بحث مدرسه و بیزنس و اینا پیش اومد،
بیا چند تا کتاب معرفی کنیم به بچه‌ها. در کنار درس خوندنشون مثلا چند تا کتاب هم یاد بگیرن که تو بیزنس اینا بهشون کمک میکنه. حقیقتش نه نمیخوام مثلا شوکتون کنم، ولی من نه وقتشو داشتم نه حوصله‌شو داشتم کتاب بخونم. یعنی من تو مدرسه و دانشگاه فقط اون کتابا رو میخوندم که باید میخوندم. پس بیزنس چطوری یاد گرفتی؟ ببین یه حسی هم تو خودم هست، اون روشایی که تو دانشگاه یاد گرفتم، اون روشایی که به خودم یاد دادم، به قول انگلیسی learning by doing. اون موقع، حالا الانم دیگه وقت اینم ندارم، ولی مثلا اون موقع بیشتر مثلا اگه وقت داشتم به جای اینکه 1 ساعت کتاب بخونم 1 ساعت مثلا یه رپورتاژ چیزی رو نگاه می‌کردم. بیشتر تو این مایه مثلا دوست داشتم، ولی حقیقتش نه. مثلا بعضی وقتا مردم مثلا میپرسن بعد چه کتابی بخونم که خیلی موفق شم. آقا این به کتاب خوندن نیست. ببین مایندست رو ولی بعضی وقتا درست میکنم. مثلا من تا 7-8 سال پیش نمیدونستم پول چطوری کار میکنه. فکر میکردم اگه بیشتر کار کنم بیشتر پول دارم. یه کتاب خوندم، همون پدر پولدار پدر بی پول، بهم یاد داد که اوکی اگر خلاقانه کار کنی، باهوش کار کنی، بیشتر پول داری، نه اینکه بیشتر کار کنی. ببین این آره مسلما خب کمک میکنه به خیلیا، ولی مثلا دوستای خوبی داشته باشی اینم مهمه. مثلا صحبت‌های خوبی داشته باشی. من یه دوست ایرانی دارم که خیلی بهش افتخار میکنم، تو سوئیس زندگی میکنه، سی او هستش. خب رئیس 2500 تا کارمنده. کجا؟ تو چه شرکتی میتونی بگی؟ نمیدونم، شاید دوست نداشته باشه بگم، ولی میدونه که من خیلی دوستش دارم و آدم خیلی روشن فکر و زرنگیه. خب یعنی من مطمئنا یعنی از لحاظ مثلا فکری از من بالاتره. خب یه چند سالم از من بزرگتره، فکر کنم 44 سالشه، من 38 سالمه. خب درست. دیشب بعد 1 سال و نیم همدیگه رو دیدیم دوباره. خیلی درس به من میداد دیشب. مثلا در رابطه با پروژه‌ای که من الان خودم دارم و اینا واسش تعریف می‌کردم و یه چند تا نکاتی میگفت که من مثلا فکرشو نمی‌کردم و اینا و خیلی درس به من میداد. مثلا اون 1 ساعتی که باهاش نشستم دیشب، 3 ساعت با هم نشسته بودیم، ولی مثلا اون 1 ساعت صحبتی که در رابطه با بیزنس خودم باهاش می‌کردم با تمام پروژه‌های امسالم خیلی کمکم کرد. من فکر می‌کنم که مثلا امسالمو تغییر داده باشه حتی. و همچنین خب مثلا منم یک چند سالی از تو بزرگترم فکر کنم. درسته؟ ما با هم بشینیم، ما یه صحبتایی بکنیم یا مثلا تو یه سوالایی از من بکنی، همینطوری که دوست من تونسته به من درس بده. من دقیقاً همین حسو من دارم. آره من فکر کنم یه چیزایی میتونم بهت بگم که تو 100 ساعت کتاب خوندنم توش نداشته باشه. یه چیزام بهت بگم، من دقیقاً همینجوریه بچه‌ها. من هر سری که با امید صحبت می‌کنم اول اصلا خسته نمیشم. مثلا دیروز زیاد کلی سوال پیچت کردم. برای من هر سری یادگیریه و هر سری میام پیشت واقعا هم انرژی میگیرم، چون الان تو جایی که تو هستی شاید 20 سال آینده من باشه. متوجهی؟ مثلا من شاید 5 سال دیگه باشه. 100% امکانش هست. ببین تو با 5 تا میلیونر بچن تو میشی میلیونر ششم. دقیقاً. تو با 5 تا آدم بیکار بچرخ با میشه بیکار ششم. درسته. خب یعنی خیلی مهمه، انتخاب دوستات خیلی مهمه. خب نحوه زندگی کردن خیلی مهمه. و حالا خودت بگو دیگه، حالا خود با خودت کتاب گفتن ها، چون که من کتابی ندارم حقیقتش که من همین یه دونه رو گفتم و به نظر من هر کتابی که بهتون انرژی مثبت میده، بهتون کمک میکنه روتینتون خوب بشه، اگر مایندستتون راجع به پول مثلا جوریه که درست نیست، به نظر من با کتاب خوندن میشه این مایندست رو آورد تو راه درست. چون خیلی از چیزا رو ما اشتباه یاد میگیریم تو خانواده. خود منم اینجوری بودم و اینا رو با کتاب خوندن به نظر من آدم میتونه اوکی کنه. اگر هم اهل کتاب خوندن نیستید مثل من دوست دارم کتاب واسه بخونم. کتاب صوتی گوش بدید. همیشه تو ماشین گوش بدید. حسن پرسیده که میتونم درآمد ماهانه یوتیوبتون رو بدونم. ببین مثلا خیلی من اوکی ام، من خیلی رو راست میگم. خب کار میکنیم، هر کیم که یکم از یوتیوب در بیاره خب میتونه وی آر رو بشماره، تقریبا حساب کتابی واسه خودش بکنه. ما خب کانتنت آلمانی داریم میسازیم تو کانال خودم. خب هم کانتنت آلمانیه، هم طوریه که مثلا های کوالیتیه. خب و یوتیوب واسه این کار بهش میگن آر پی ام، یعنی پولی که واسه 1000 تا ویو میگیری خب پول خیلی بیشتری میده. و مثلا میشه بگید چقدره؟ این آر پی ام متوسطمون رو 13 یورو، یعنی واسه هر 1000 ویو که میخوریم 13 یورو متوسطشه. و در حال حاضر خب تو درآمد مستقیم داری، درآمد غیر مستقیم هم داری تو یوتیوب. خب من مثلا حدس میزنم درآمد مستقیممون از یوتیوب، یعنی پولی که مستقیم دریافت بکنیم امسال، یکم خب بستگی داره به اونی که ما چقدر ویدیو بذاریم، ما چقدر ویدیو خوب باشن، چقدر ایده‌هامون خفن باشن، بین 500,000 یورو تا 1,000,000 یورو. و غیر از این هم تو میتونی خب با اسپانسر همکاری بکنی، پروژه‌های خفن بذاری یا اینا.
و اون میشه درآمد غیر مستقیم. اون میشه درآمد غیر مستقیم. خب اونم هر چی ویدیو خودت بهتر باشه، هر چی چنل های خودت بهتر باشن، خب ویوات بالاتر باشن، خب پارتنرهای خیلی بزرگتری هم میان. مثلا ما الان تو آلمان یه همکاری داشتیم با موبیل دی. و خب اونا پولای خیلی خیلی خوبی هم میدن. موبیل دی یکی از معروف ترین سایت های خرید فروش ماشین هم توی اروپا هم توی آمریکاست. یعنی معروف تر از این سایت نداریم. مثلا یوتیوبرهای معمولی که شما میبینین مثلا اروپایی که مثلا لابلای ویدیوشون یه 60 ثانیه تبلیغ میذارن، واسه اینطور کارا بین 5000 تا 10000 یورو میگیرن فکر کنم واسه هر تبلیغی که میذارن. حالا میخوای من درآمدو بگم به گریه کنی؟ درآمد غیر مستقیم صفر، چون که من سبکم یوتیوب فارسیه، خب اسپانسر نیست. یعنی اسپانسری نمیاد بگه که اوکی به تبلیغ من کن، چون که میدونه که بیننده‌های من فارسی زبانن و خیلی میدونن مثلا اسم تو که بگی تو یک ساعت آمار کانال تو در میارن. میدونی الان اینقدر برنامه اومده که همین چیزو میدونن. و اسپانسری که تو ایرانن با کسایی که خارج از کشور هستن کار نمی‌کنن و اگر هم میخوان کار کنن بیشترین مبلغی که میدن شاید 1000 تا 2000 دلار است. ولی خب شنیدم بعضی از یوتیوبرها 20000 دلار هم گرفتن. خب ولی خب اونا تو ایرانن، یعنی مثل ما نیستن. ولی در کل بخوایم حساب کنیم شاید در سال از یکی از کانالام مثلا مهران امکی رو بخوایم حساب کنیم یه چیزی هولوش 100000 تا بخوام در بیارم. اینم تقریبا 100000 یورو. اینم به خاطر اینه که فکر کنم خب یوتیوب مثلا خب رده‌بندی میکنه ویو رو. خب مثلا ما ویوامون یعنی تو چنل آلمانی اونایی که ویدیومون رو میبینم از آلمانن، اتریشن، سوئیسن، کشورهای خیلی فوق العاده پولدار. خب و مثلا اونایی که رو ویدیومون تبلیغ میذارن ما که انتخاب نمی‌کنیم که کی تبلیغ میذاره، گوگل انتخاب می‌کنه، یوتیوب انتخاب می‌کنه و مثلا اونایی که تبلیغ میذارن خیلی مثلا پول میدن بابت این تبلیغ، چون که مثلا میدن آدمای آلمانی یا اینا این تبلیغا رو می‌بینن. درسته. واسه ویدیوهای ایرانی یه مشکلش اینه خب که خیلی ایرانی‌ها با وی پی ان میان. خب و یوتیوب وی پی ان ها رو بیشتر مثل ربات حساب میکنه، اصلا صفر حسابش میکنه. دقیقاً. و دو حتی مثلا با وی پی ان ایرانی بیاد خب اسپانسرهای ایرانی کمترن، مثلا شبکه‌هایی که بخوان تبلیغ ایرانی بذارن یا مثلا تبلیغ میدل ایست بذارن بعد نمیارزه. مثلا یه تبلیغ یه دقیقه‌ای میخوان، بعد مثلا میخوان 2 میلیون پول بدن. البته یه چیزی هم بهت بگم، مثلا من خب چنل آلمانیم واقعا های کوالیتی کانتنتش، خب واقعا باحاله، مثلا خیلی هم فکر میکنیم روی اینا. ولی از درست مثلا میشه گفت از امروز به فردا یهو یوتیوبر شدم. خب ولی یه چیزی در حدود 30 سال سابقه کاری دارم تو این بیزنسی که من میکنم. یعنی اگه من این نمایشگاهم نبود، اگه من با هزار بدبختی و مشکلات و با چنگ و دندون این نمایشگاه نساخته بودم تو این همه سال، من امروز نمیتونستم اون یوتیوبری باشم. اون کانتنت هم نمیتونستی بسازی. مثلا چه چیزی ماشین نبود، ابزار نبود. مثلا یوتیوبر هست، یوتیوبر میشه فقط میشینه حرف میزنه یا جوک میگه، شوخی میکنه. ولی خب من خیلی کار کردم واسه این شخصیتی که ساختم که بعداً بتونم یوتیوبر بشم. خب محمد یه سوال پرسیده، گفته که امید تا حالا ماشین ایرانی سوار شده؟ آره. نه خب من یادم من تو بچگیم که ایران بودم خب ماشینای ایرانی سوار می‌شدم. نه پشت فرمون بذار چرا ولی مثلا 12-13 سال پیش پشت فرمون 206 نشستم تو ایران. بعدش من مثلا حتی یادم بچه که بودم مثلا تاکسی، مثلا سوار تاکسی که میشدیم پیکان بود و مثلا عقبش سوار میشدیم، بعد به راننده میگفتیم مثلا دستگیره پنجره رو بهت بده که بتونی پنجره رو بدی پایین. بعدش من میپرسیدم چرا این تاکسی ها مثلا دستگیره ندارن، میگفتن میدزدن اینا رو. یعنی بعد از راننده دستگیره رو میگرفتی، پنجره رو بدی پایین، بعد دوباره بدی به راننده. پراید سوار شدم، خب بعد پرژیا سوار شدم، سمن سوار شدم. یعنی میشناسم ماشینا رو. چهرترین ماشین ایرانی به نظرت کدومه بین همه اینا؟ نمیشه گفت چهرترین، خب بالاخره هر چی باشه خب دیگه اون چیزیه که در اختیار مردم تو ایران. میدونی خب ظلمه بهشون که شاید نتونن ماشینای دیگه سوار شن، به خاطر نمیخوام بگم مثلا ماشینی هست که چرت باشه. لیاقتشون خیلی بیشتر. مثلا همین الان که داشتیم در رابطه با سریال صحبت می‌کردیم، خب مثلا الان سریال شهرزاد نگاه می‌کنن که فکر می‌کنم مثلا تو دوران 1960-70 خب و مثلا ماشینایی که اونجا میبینم همش بنز و فورد و کادیلاک و اینا، اینطور ماشینا خیلی خیلی خفن سوار میشدن، تو خیابونا بودن و اینا که حتی مثلا خیلی هاش نگه امروز بودن میلیون‌ها شاید ارزش داشتن از این ماشینا. و مثلا میگم ببین مثلا اون موقع چه ماشینایی سوار میشدن. ببین من به همه ایرانی‌ها خیلی افتخار میکنم، سر دنیا، ایرانی‌ها، افغانا. من فکر میکنم ما سطح فکر کردنمون خیلی بالاست. دقیقاً همیشه بوده. خب مثلا موقعی که تو اروپا با گل خونه میساختن، ما امپراتوری
کارهای دنیا رو می‌کردیم. آره بریم سراغ سوال بعدی امید جان. Let's go. امیرحسین گفته که میتونید ویدیوهایی بسازید که توش به ما یاد بدید که چجوری بیزنس کنیم، سرمایه گذاری کنیم و کمکمون کنید که یه خورده بیشتر بفهمیم. من مثلا تو آلمان حتی درس میدم. خب من هم تو دانشگاه درس میدم، هم کلاس رو هم مثلا واسه کار دیلرهای آلمان و اینا که از سراسر آلمان میان پیشن و حرفمو بشنون. خب ولی چیزی که مهمه، من میگم همیشه اگه من یه کلاسی میذارم یا یه درسی میدم، اینو باید مثل یه باشگاه واسه فکرتون ببینید. این یه باشگاه است. من میتونم خفن ترین باشگاه رو بسازم واسهتون، میتونم خفن ترین دستگاه ورزشی رو بذارم واسهتون، ولی خودتون باید بشینین تمرین بکنین. من میتونم حتی کنارتون وایسم موقعی که تمرین میکنین و مثلا بهت بگم یکم حواست به این باشه، حواست به اون باشه، ولی اصل تمرین و اصل پول در آوردن رو کسی نمیتونه بهت یاد بده. خودت باید بری پولتو در بیاری. فقط میتونی مردم یکم کمکشون بکنی، مثلا این راهنماییشون بکنی. آره میشه و در آینده میتونیم فکر بکنیم که مثلا چه ویدیوهایی میتونیم واسه بچه‌ها بذاریم و حتی بچه‌ها میتونن تو کامنت ها یکم بیشتر ایده بهمون بدن، مثلا به چه شکلی دوست دارن مثلا ما مثلا یکم بیشتر درس بدیم. همیشه نیاز به موتیویشن و اینا نیست، همش باید از درون باشه و واقعا بهترین باشگاه هم داشته باشید ولی تمرین نکنید، از اون کسی که تو خونه روزی 10 تا شنا داره میره عقب میافتید. اتفاقا هفته دیگه امید یه دونه جلسه داره که قراره به 300 تا فروشنده ماشین توی آلمان درس بده. خب بهش میگن امید مستر کلاس. راجع اون میتونی یه ذره بیشتر توضیح بدی برامون؟ من میگم خب مثلا من نمایشگاه مثلا جزو خفن ترین نمایشگاه اروپا است، ولی خودم شخصا تو اروپا نمیخوام تعریف خودمو بکنم، ولی تو مثلا این نمایشگاه دارا تنها نمایشگاه داری هستم که خیلی معروفه و به خاطر همین خیلی‌ها منو نمبر 1 میدونن، میگن این بالاترین من تو تمام کار دیلرها که تو اروپا هستن، این بالاترین خفن ترین کار دیلره. خب و یه مدتی بود، یعنی چند سالی هستش که همیشه این کار، یعنی همین میگه امید چه شکلی میتونیم ازت یعنی چه شکلی میتونیم از تو یاد بگیریم، چه شکلی میتونیم به ما درس بدی و چه شکلی میتونیم به ما کمک کنی فوت و فن کار رو یاد بدی. بعد این مدتی تصمیم گرفتیم اوکی بذار کاری بکنیم که اسمش رو گذاشتیم امید ماستر کلاس و الان سری اولش چند روز دیگه بار اولش. ببین ما بعد 300 نفر استاپ کردیم فروش بلیط رو. 300 تا فروشنده ماشین. آره یعنی همشون کار دیلرن، کار دیلر آلمانی اروپایی، خب که از سراسر آلمان و اروپا میان. مثلا اون روز من وایسم اونجا و بهشون درس، البته فقط خودم نیستم، چند تا از دوستای خیلی خوبم هم دعوت کردم که خودشون تو رشته‌های خودشون خیلی موفق هستن. این فقط نیستش که فوت و فن کار رو یاد بگیری. من فکر کنم اگه بخوای تو بیزنس موفق باشی، مهمترین چیز اینه اول باید فوت و فن زندگی کردن رو یاد بگیری. اول لم خودت باید بیاد دستت. خب اول باید خودت رو بتونی کنترل بکنی، تو شغلت موفق باشی، تو زندگیت موفق باشی. یعنی غیر فوت و فن کار که مهمه، خودت هم مهمی، شخصیت، طرز فکر کردن، تغذیت، اینا همه مهمن. و واقعا بازم میگم بهت افتخار میکنم که جای رسیدی که تو قنداق بودی اومدی آلمان. الان 300 تا از کسایی که در اصل خب رقیب حساب میشن، در اصل تو بیزنس تو هستن، دارن بیان اینجا که ازت یاد بگیرن. خودم پشمام ریخت، من بعضی اسما رو که خوندم پشمام ریخت. ایول. و امید جان بیا خودت ببینید یه پادکست با هم بگیریم که تو اون پادکست فقط راجع به بیزنس صحبت کنیم. چجوری بیزنس ساختی، چیکارا کردی، مثلا چه سختیایی داشتی، چه توصیه‌ای می‌کنی به بیننده‌ها. و چند تا سوالم شخصی مثلا از بیننده‌ها بپرسیم که مثلا کسایی که تو ایران بیزنسشون رو تازه راه انداختن بتونن سوالاشون ازت بپرسن. البته خودت هم همینطور، یعنی خودت هم که کم زحمت نکشی تو مملکت. خب سختی‌های خودت رو دیدی و من فکر می‌کنم چیزایی که تو هم تعریف می‌کنی واسه خیلی با ارزش باشه. ولی این کلو بچه‌ها بهتون میدیم توی پادکست، حتما منتظر باشید. سوال بعدی، هر دوتون چه غذاهای ایرانی دوست دارین و چه غذای ایرانی میتونید درست کنید؟ اوکی. غذای ایرانی اول تو بگو. زرشک پلو با مرغ. همیشه گفتم چه غذایی بلدم درست کنم، خوراک مرغ. هنوز به زرشک پلو نرسیده، یه پله پایین‌تره. من اتفاقا زیاد ترش دوست ندارم. خب مثلا زرشک پلو زیاد ترش نیست. من زرشک رو دوست ندارم. بعضی غذای ایرانی هستش که یکم ترش‌ترن، خب من کمتر باهاش حال می‌کنم. مثلا غذایی که من خیلی دوست دارم، خب نمبر 1 فکر کنم واسه همه ایرانی قرمه سبزیه. جان. خب ساندویچ سوسیس بندری یا اصالت تفسیری یا پیتزای ایرانی. حتی میدونی که من امروزها بیشتر با پیتزای ایرانی حال می‌کنم
میخوردم تا بچگی. مثلا بچه که بودم خب تو پیتزای آلمان رو میشناسی، خب یه پیتزای خیلی ساده تخش، بعد مثلا یا یه سالامی میذارن روش، کالباس دیگه میذارن روش، میشه پیتزا. پیتزای ایتالیا مثلا خوب نیست. بعد ایران که مثلا بار اول ایران بودم ما رو میبردن پیتزا بخوریم، خب میرفتیم مثلا پیتزای ایرانی هرچی دم دستشون میومد خب میریختن روی این پیتزا، خب کالباس، ژامبون، مامبون. خب بعدش این کچابا بود، کچابای خرسی بودن، اسمشون چیه یادتونه؟ آره کچاب خرسی میدونم، سس خرسی. آره سس خرسی، و اونم دوباره میریختن رو پیتزا تازه، یعنی کچابو میریختن رو پیتزا و من اینطوری بودم اینا چه کار میکنن. خب و مثلا اون موقع حال نمیکردم، الان من خیلی دوست دارم پیتزای ایرانیو، یعنی اینا رو دوستم و چیزایی که الان خیلی باهاش حال میکنم یه چیزای جدید هستن که مثلا هستش این تاکوهای تهدیگ که درست میکنن تو اینستاگرام و اینا وایرال میشن، اونا رو خیلی دوست دارم. بعد مایچه، عاشق مایچه با باقالی پلو، یعنی واقعا بسته. بین نون بربری. جدی؟ آره. بعدش مثلا سنگک ولی با کنجد. بعدش مثلا واسه صبونه سرشیر. یه سرشیرای ما داشتیم تو ایران، عکس گاو روش بودش، میگفتیم سرشیر گاو. اسم اینجوری داشت. ولی از دبی می اومدن، ایرانی نبودن. بعد اینا رو مادرم میگرفت. خب بعد این کنسرو بود، دو طرف رو بعد سوراخ می‌کردی که یه طرف باد بیاد، یه طرف سرشیر بره بیرون. بعد من صبح که از صبح بیدار می‌شدم، میرفتم دم یخچال یه بسته کاملش رو اینجوری می‌خوردم. هم چربی بود. آره دیگه. ولی حتی مثلا یادم مثلا به بچگیم که فکر میکنم استانبولی مامانم درست میکرد، یا مثلا همین چیزای ساده، کباب دیگی بود میگفتن بهش که تو کباب و گوشت چرخه تو مایتابه درست میکرد و برنج و یه گوجه میشه گوجه اینا. مثلا کباب شامی فکر کنم، من فکر کنم کباب دیگی بهش میگن، دیگیه فکر کنم، چون که تو دیگ درستش میکردن دیگه. ولی غذای ایرانی خیلی چاق میکنن. سلیقه‌اش بچه‌ها فقط رو غذای ایرانیه. هیچ خارجی نداره. نه واقعا من یعنی غذای ایرانی‌ها به هر غذای خارجی ترجیح میدم. آقای امین پرسیده که اگه اومدید ایران تست 0 تا 100 پراید رو میگیرید؟ رو چشم. من میگیرم. جرأتش دارید؟ من یکی از ایده‌ام اینه. اصلا ما با امید یه پلن دیگه داریم ولی اسپویل نمی‌کنیم. اوکی. ولی حتما یه ایرانو بریم. 100 پایم. من که 2 ماه دیگه دارم میرم. تو داری میری؟ آره. واسه نوروز؟ نمیدونم چه مهم نیست. من می‌خوام برم. اوکی. فقط مهم اینه که کارام اوکی شه ولی دیگه ویزا آمریکا میپرم. از موقعی که اومدی آلمان برگشتی ایران؟ نه هنوز. دل تنگ شده حتما. خیلی بیش از حد، یعنی حتی حاضرم برم ایران مثلا چند هفته ایرانو ببینم، ولی اگه حتی به قیمت جونم هم تمام بشه حاضرم برم. آقا تهران من الان مثلا تو اینستاگرام هم میبینم خیلی جای خفنی داره. دیدی؟ آره مثلا یه رستورانای نشون میدن که آدم فکر میکنه دبیه ولی بعد میرسن ایران، غذاهای خیلی با رستورانای با. برم ایران خب 100% تهران رو دوست دارم برم، دربند رو دوست دارم دوباره ببینم. خب مثلا بری تو اون هوای خوب دربند کلی غذا اینا بخوری. بعد اصفهان رو دوست دارم برم، کیش رو دوست دارم برم. بعد 100% خب خوزستان. تو میگفتی جنوبی خوزستانی دیگه. اون قسمت میگن خوزستان، بسکولا اهواز خوزستان. ولی من بوشهریام. آره من واسه من خوزستانو که 100% باید برم. فامیلامو ببینم. ولی بچه‌ها حتما تو کامنت ها بنویسن مثلا کجا جای خیلی خفن هستن، رستوران‌های باحال. دیگه بچه‌ها یکم سبک لایف استایل خودمو که میشناسن، مثلا کجا خیلی جای خیلی خفن و باحال است که آدم حتما باید بره، غذاهای باحال. خواستم بگم پارتی‌های باحال، غذاهای باحال، برنامه‌های باحال، جای دیدنی، غذاهای خیلی خوشمزه که حتما تو کامنت ها واسم بنویسین که اگه رفتم ایران حتما اونجا رو برم. میدونی من دوست دارم کجا برم؟ من برعکس تو هم. من اصلا دوست دارم برم تهران، یعنی فقط اگه مسیرم دوست دارم ردشم برم، چون با تهران نه خاطره‌ای دارم نه زیاد مثلا تجربه خوبی داشتیم از بچگی. ولی جایی که دوست دارم برم خوزستان، 100% سیستان بلوچستان. دوست دارم برم تو روستای محلی یه غذای درست میکنن، خب تو تنوره، اینقدر من شنیدم خوشمزه که نگو. دوست دارم برم بوشهر، کرمان، کاشان، تمام این شهرها دوست دارم برم. من مثلا یه خاطره‌ای که دارم فکر می‌کنم 13-14 سالم بود، اون موقع رفته بودیم ایران به فامیلامون سر بزنیم. یه آپارتمان داشتیم تو سعادت آباد تو تهران. خب یکم بالای کوه دیگه. مثلا با پسر خاله‌ها میدویدیم بالا اون کوهو، یعنی از اون پایین شروع می‌کردیم مسابقه می‌ذاشتیم که اول میرسه بالا. خب یا چیزام بازی می‌کردم. اما الان که میگی چی میگن به ایرانی، دو گل کوچیک تو کوچه‌ها با این توپای پلاستیکی
گل کوچیک گل کوچیک با این توپای پلاستیکی ایرانی بودش که پارهشون میکردن ای تو همیشون میکردن. اینم یادمه. مثلا حالا من فوتبالم زیر متوسطه، حالا فوتبالم انقدر خوب نیستش. مثلا میگفتن این پسر خالمون امید از آلمان اومده، خب نمیدونم فرانس بکنباور و یورگن کلینسمان و الیور کان و اینا خب در رده اینا فوتبال بازی میکنن. من خیلی تحت فشار بودم. ما بیشتر تیرماره بازی می‌کردیم. این کدومه؟ خیلیام تیله میگفتم. شما چی میگفتی به نظر؟ من نمیخوام چیز اشتباهی بگم آبرون بره زایشم، ولی من یه چیزی مثل فنگ یادمه. فنگ. بچه‌ها شما تو کامنت‌ها بنویسید که اصلا کاملا اشتباه دارم میگم. حالا ضایع نشه. ولی اونجوری بازی می‌کردیم خیلی بهمون حال میداد. خیلی. همینجا هم دارم تو آلمان. رفتم تو مغازه آره این خط پیدا کردم. دوست دارم یه روز بشینم بازی کنم ولی 4 سال دارم هنوز وقت نشده بشینم بازی کنم. خیلی دوست دارم. کیانوش پرسیده که از خواننده‌های ایرانی مورد علاقتون کدومه و چه آهنگای معمولا ایرانی گوش میدید اصلا نمیدید؟ اوکی تو چی؟ تو اول بگو. اول من بگم؟ بگو. به خواننده ایرانی مسیح و آرش، تتلو به نظر من پر استعدادترینه و رضا پیشرو شاه رپه، به نظر من سلطان رپ فارسیه. یاس، هیچکس و واسه سورنا. سورنا ببین رضا پیشرو شاهه ولی علی سورنا رو نمیشناسی، خیلی دارکه. ولی سورنا به نظر من نظر شخصی خودم یک. اول سورنا، رضا پیشرو، بعدش تتلو، یاس، مسیح و آرش. بخوام درجه بندی کنیم و بعدش هیچکس. سلیقه 6 و 8 نه؟ چی میگن دامبالی کسک؟ مثلا هیچ کدوم اینا که مهران گفت رو میشناسی؟ بعضی‌هاشون میشناسم، بعضی‌ها نمیشناسم. ولی مثلا ببین سلیقه موزیک ایرانی من آخه خیلی داستان داره. نه خب ببین من از کوچیکی خب مثلا موزیکای بعد گوش میدادم که مثلا مامان بابام تو ماشین گوش می‌دادن از این کاست‌ها. خب نمیدونم هایده، مستی، همیرا، سیما بینا از این حرفا. خب بعدش خب یکم شادتر شد. مثلا تا امروز مثلا کسی که واقعا یعنی واسه من ببخشید حالا میدونم بعضی شاید بگن آی چه خبره، خب واسه من گوت موزیک ایرانی اندیه. خب یعنی موزیکای اندی واسه من بست، یعنی هر حالی داشته باشم موزیکای اندی رو گوش کنم حال میکنم. خب آهنگ عروسیشو خیلی دوست داشتم. من همه رو دوست دارم. من تمام آهنگای اندی رو دوست دارم. خب یعنی واسه من اندی یعنی هر شرایطی باشم اندی خیلی جالبه. بعدش خب من مثلا اون موقع مثلا شهرام سلطی و اینا رو گوش میدادم. خب شهرام سلطی یا بیژن مرتضوی و اینا. بعدش مثلا همیشه من هر 10 سال یه بار تقریبا من آپدیت میشدم. خب کی بود اون که میخوند باری باخ و اینا؟ وای باری باخ منصورم خیلی باحال بود. خب من موزیکای منصور موزیکای شاد اون موقع رو گوش یه مدت شاه پی ام سی بودن. منصور اون دوران پی ام سی و اینا بود. بعدش مثلا اون موقع موین سر جای خودش. من ابی باز هیچ وقت نبودم نمیدونم شاید مثلا موینو خیلی حال میکنم. تو بزن تبر بزن. بعد خب یک کم خب مثلا یه در حدود مثلا 15 سال پیش یکم دوباره آپدیت شدم. خب رفتم تو نخ اون موقع گروه چیز بود برابکس اومده همه سوسن خانم ابروکمون و اینا. بعد آرش که سر جای خودش ولی خب بیشتر تو سبک موزیکال اروپا بود. همشاریای خودمون تو آلمان یکیشون افشین بود یکیشون ولی بود اینا بودن. بعد خیلی هستن بذار بهت بگم من خیلی چیزا نه وایسا میخوام بعد وایسا خیلی باحال خیلی واسه دارن بلک کاتس خیلی باحال بود همیشه چون که بلک کاتس یه تغییرشون میدادن. خب یعنی نمیشناسه بلک کاتس نمیشناسی؟ چرا میشناسم مثلا پاپ فادر که تمام اصلا تاریخ موزیک ایران از سیر تا پیاز یکم کولتر شدم اون موقع. حرف از 15 سال پیشه. رفتم تو نخ توهین بعد تو AFM چیه چیزی شده چرا نمیساکتی یا دیگه مثلا اونجا دیگه گیر کردم یعنی دیگه کلا آپدیت نشدم و اینا رو موزیکای ایرانی تا مثلا یه 2-3 سال پیش که دوباره آپدیت بعدی اومد واسه خودم. خب دیدم اوکی دیگه مثلا برای بچهای دبی که میشناسمشون اینا مثلا بیشتر میرم دبی و اینا دیگه مثلا میگن نه امید دیگه تو اف ام و نمیدونم تمام این بچه‌ها اون دوران دیگه کمتر مدن. الان مثلا با موزیکای چی سوال میکنم وانتون سوال میکنم. وانتونز اوکی
وانتانس، کوراش، آرتا، رها، سمیلو، یعنی با اینا موزیکاشون رو کلا همشون رو گوش میدم، حال میکنم. مثلا تو کامنت ها بنویسین حالا که سلیقه موزیک منو میشناسین، خب مثلا به کدوم آرتیستا بیشتر الان دقت بکنم، کدوم آهنگا خیلی خفنن. پارتنرم سارا چیزو گوش میده تمام وقت. کیه که همه رو خودشو همه رو اسمش یادم رفته. یعنی دیگه من انقدر این آهنگ دورچی یعنی دیگه انقدر این دورچی واسه من گذاشته شنیدم مثلا اون با دورچی هم حال میکنه. امیدوارم تو دهنت نیفته. مثلا زرد امید کجایی برو بالای ساختمان ایستادم. من اینو جا دادم میمش کنی تو رولز رویس. هر کس اومد نمایشگاه دم بوگاتی ما هم بذاریم یه ویدیو اینطوریه با هر کس اومد نمایشگاه مثلا ماشین خیلی رو سر محمد گفته سمت چه ماشینایی اصلا نمی، چه ماشینایی کنسله؟ هیچ ماشینی کنسل نیست، هر ماشینی مشتری خودشو داره. مهم اینه که همیشه سود تو خریده. موقعی که یه جنسی هر جنسی میخواد باشه خوب بخری همیشه مشتریش هست. مثلا الان من میدونم که پاگانی دیگه موقتا نمیخری چون مشتریش کمه. نه پاگانی هم میخرم، زیر قیمت بخرم میخرم پاگانی. همین الان یه پاگانی بیاد 5 میلیون یورو میخری؟ اگه من بدونم مثلا قیمت فروش این پاگانی من تو مایه‌های 5 میلیون باشه، خب رو 4.5 نمیخرمش چون که شاید به من استفاده نده، ولی رو 3 میلیون 3 میلیون و نیم 100% میخرم. این یعنی اون رو دلالیشو دیدیم ما 5 میلیون 3 میلیون. ببین من یه دوست خیلی خوب تو دبی دارم، خب ولی بیس کارش تو ایرانه، تو کار خرید و فروش ماشین تو ایران. خیلی نمایشگاه زیادی داره، اسمش حسین خسروانیه، دوست خوبمه تو دبی. و حسین مثلا با ماشینای چینی خیلی داره پول دیگه، خیلی داره چیز میکنه، معامله میکنه و خیلی هم پول داره. تقاضا بالاست تو ایران. تقاضا بالاست. خب سوالی که روحان پرسیده اینه که 3 تا چیزی که به رشد و موفقیت تو راه رسیدن به هدفت خیلی کمک میکنه چیه؟ اگه بخوای توی 3 تا کلمه بخوای بهم بگی. من اول بگم که بچه‌ها نگن تعلقی کردم. اول از همه به نظرم پشتکار، چون به نظرم استعداد مهم نیست، پشتکار مهمه. دوم از همه آدمای درست که تو مسیرت قرار میگیرن، مثل دوست خوب، مثل خانواده، مثل خیلی از کسایی که حالا ساپورتت میکنن. و سوم از همه علاوه بر پشتکار تلاش. به نظر من پشتکار، تلاش، مسیر درست. به نظر من میگم پشتکار زیاد که 100%، خب توانایی ریسک کردن، یعنی بتونی ریسک بکنی و بخوای ریسک بکنی و نیت خوب. چیزی هم که خیلی مهمه تو هر چیزی همیشه نیت خوب داشته باشی، خدا هم پشت سرته. واقعا چند دفعه تو زندگیم واسه من پیش افتاده خب که یه مشکلی داشتم و تو حل کردنش حتی به دقیقه 90 رسیدم و اون مشکل رو هنوز حل نکرده بودم، هرچی تلاش کرده بودم. خب و یهو از هیچ یا یه شخصی میاد تو زندگیم یا یه تلفنی میاد و اون مشکل در از یه دقیقه اینطوری حل میشه. خدای هست. خب یعنی یهو یه چیزی میاد تو زندگی، چون که میدونه مثلا من یه کاری که میخوام بکنم فقط واسه خودم نمیکنم، واسه دوستام میکنم، واسه دور بریام میکنم، واسه خانواده‌ام میکنم. حتی نیت بدی هم واسه طرفم ندارم که باهاش میخوام معامله بکنم و به خاطر همین من واقعا فکر میکنم نیت خوب از همه چیز شاید مهمتر باشه. این اتفاقی که براتون میفته دقیقاً چیه؟ خیلی کوتاه بهت بگم. میگفت اگه حتی تمام انسانای روی زمین هم بخوان در و روت ببندن، خدا اگه بخواد در و روت باز کنه میتونه. این بستگی به نیت داره. بابا میگه من بچه بودم به من یاد میداد، گفت خودت بخوای خدا نخواد، خب تو هر چی بسازی اون خراب میکنه، ولی اگه خدا یه چیزی واسط بخواد تو هر چی هم خراب بکنی اون واسط درست میکنه. پارتنرم سارا به من میگه کونتلایی. یه ریلز خیلی جالب دیدم تو اینستاگرام وایرال شده، یه روز پربرکت برای یه شیر، پایان یه زندگی برای یک آهو. خداوند در آخر به کسی پاداش میده، کسی رو موفق میکنه که بیشتر تلاش کنه. و دقیقاً تلاش تو کردی، دقیقه 90 تمام در اگه بسته باشه، خدا اون تلاشا رو دیده، نیتت رو دیده، یه در باز. خیلی و من 100% به این موضوع اصلا ایمان دارم. من واقعا تو رو همینطوری شناختم، تو خیلی پشت کار داری و نیتت خوبه همیشه. اون رو ما پس ندیدی هنوز. یودی ساعتش نیست. ان شاءالله کجا رفتی؟ ان شاءالله از پشت میبینم. مرسی که شرکت کردی، خیلی بهتر بود. و توی پادکست بعدی میبینم تو.